آقای عبدالله، شما عرض اگر نماینده مجلس بودید الان، این مجلس هشتم، شاید کاندیدای دوره نهم هم باشید، چه طرحی رو پیشنهاد میکنید؟ الان بالاخره میخوام من به یک سرانجامی برسونم. نه خب این بحث من باید پاسخهای آقای دکتر رو بدم. اگر خواستین یه برنامه اقتصادی بذارید من در خدمتتونم، ولی اجمالا همین عرض کنم که مثلا ایشون میفرمان شما در مجلس گفتین مجلسیشون که ما شعار اقتصادی نداریم. اولا سیاست و اقتصاد از هم منفک نیست. در ثانی آقای دکتر اگه ما شعار اقتصادی ندادیم، همین مایی که شعار اقتصادی نداریم، تورم 18 درصدی که تحویل گرفتیم کردیمش تورم 11 درصد. به گونه‌ای هم این شیب تورم رو به نزول بود که در برنامه چهارم 9.9 درصد پیش بینی کردیم، یعنی یک رقمی بشه. ولی خب ما که شعار اقتصادی ندادیم که اون زمان هم اتفاقا دوستان از بیرون این معیشت مردم رو یه گوش فلک کرده بود که آقا اینا چه به معیشت مردم توجه نمی کنن. حالا من سوالم اینه که حالا که شما دو دوره در مجلس هستین، معیشت مردم رو چیکار کردین؟ ضمن این که آقای دکتر من عرض کنم خدمتون که حل شدن معیشت مردم راه حل سیاسی داره، راه حل دموکراتیک داره. با رد صلاحیت که نماینده واقعی مردم تو مجلس نره، نمیتونه مشکل مردم رو حل کنه. شما یه آدم صاحب نظر رو رد صلاحیت میکنی، یه فردی که توانی نداره میشه نماینده مجلس، اون نمیتونه مشکل مردم رو حل کنه. من یه مثال بزنم. در تابستون من تحقیق رو انجام میدادم، یه مقایسه تطبیقی کردم بین کشورهای اروپای غربی که توشون قاعده دموکراتیک بیشتر رعایت میشه با کشورهای اروپای شرقی که کمتر رعایت میشه. میانگین درآمد سرانه کشورهای اروپای غربی دموکراتیک، کشورهای آزاد، بالای 31000 دلاره. اروپای شرقی که دموکراسی کمتر هست، توش هنوز نهادینه نشده، 4000 خورده ای. یعنی اصلا یه فاصله عجیبی رو داره. و من همینجا عرض کنم که ما از 187 کشور آمار گرفتم درآمد سرانه ما کشور 83 هستیم. ما 7% منابع دنیا داریم. واقعا برای کشوری مثل ما که ما دومین کشور دارای ذخایر نفت دنیا هستیم بعد از عربستان و دومین کشور دارای ذخایر گاز دنیا هستیم با 16% گاز و 11% نفت، ما واقعا باید کشوری باشیم که وضع 14% خط زیر خط فقر داریم، آماری که خود دوستان منتشر کردن، بانک مرکزی منتشر کرده، و رشد به اصطلاح این زیر خط فقر 2%. یعنی روز به روز ما داریم فقیرتر میشیم. ما قرار بوده در برنامه چهارم توسعه اشاره کردم با نفت 19.5 دلاری تورم رو 9.9% بکنیم، ولی دوستان با به اصطلاح نفت 80 دلاری رساندنش به الا ماشاءالله، حالا میگن مثلا 25-30%، ولی واقعا خیلی بیش از این هاست، مردم هم لمس میکنن. ضمنی که ما الان در دوره رکود اقتصادی هستیم. من یه اشاره کردم، فقط یه اشاره بکنم در بحث اقتصاد. نماینده عربستان میخوام ببینیم ما چه ضررهای بزرگ از این سیاست‌های غلط داریم میخوریم. نماینده عربستان در کنفرانس دوحه اشاره کرد، گفت که ما موافق نیستیم، خوشمون نمیاد که دنیای غرب دچار بحران اقتصادی شده، ولی ما راستش سود کردیم از این بحران. چرا؟ آقا ما مشاوران اقتصادی ما به ما گفتن که شما نفت گرانتون رو بفروشین، اون موقعی که 130 دلار شده بود، ما 400 دلار میلیارد دلار صندوق ذخیره ارزان پول توش جمع کردیم، گفتن هزینه نکنین، ما بعد بهتون میگیم که هزینه کنین. بحران اقتصادی که شد اون زمان، چون قیمت تمام شده یه پروژه ها بیشتر بود دیگه، چون وقتی بحران اقتصادی میشه کار نیست، شرکت های سازنده حاضرن با نیم با هم بیان انجام بدن. گفت الان ما داریم با 400 به اصطلاح میلیارد دلاری که تو ذخیره ارزونه، معادل چیزی حدود 1000 میلیارد دلاری سازندگی تو کشور رو انجام میدیم. ما در 4 سال اول دولت آقای احمدی نژاد بیش از 300 میلیارد دلار درآمد داشتیم. نفهمیدیم چیکار شد، چی شد، کجا رفت، چجوری هزینه شد، چه سازندگی تو این کشور صورت گرفت. و در بحث انتخابات مثلا سازندگیشون از چه نوعی بود؟ قطار شیراز که من اهل اونجام، اومدن قطار رو گفتن به خاطر قبل انتخابات روی خاک به اصطلاح ریل راهن کشیدن. میخوام اینا رو بگم که مردم عصبانی میکنه، توهین به شعور ملت ایناست. یه مسافر رو با یه قطار رو به هر زور و ذره بود اومدن مسافر از شیراز سوار کردن برای سالگرد امام، آوردن تهران. قطار بعدی که رفت از ریل خارج شد. شما الان این قطار کجاست؟ تصویراشو آقای دکتر حداقل ببینید تو اینترنت ببینید که جایی که بنا بوده در واقع اینا کانال پل بزنن، اومدن با کامپرسی خاک اون به اصطلاح رودخونه که بعد روش پل می‌خورده پر کردن،
خط آهن کشیدن روش که یه فقط به خاطر رأی این کارو انجام بدن. ولی تو در شهر شما من... اتفاقی نیفتاده. از چه جهت؟ این سازندگی که گفتید کجا شده؟ متاسفانه من الان در شهر داراب که من نمایندش بودم در دوره اصلاحات که ما با قول ایشون شهر اقتصادی نداریم، یه کارخونه سیمانی بود با 10% 11% پیش از فیزیکی به اتمام رسوندیم، یه بیمارستان با 33% پیش از فیزیکی به اتمام رسوندیم، یه صد رو شروع کردیم که در سال اولی که ما شروع کردیم 3.5% پیش از فیزیکی داشت، من اینا رو گرفتم سنداش پرینتش رو دارم، ولی الان این قرار بود سال 85 رو بهره برداری برسه، هنوز بهره برداری نرسیده، گاز کشی کردیم تو عرصه‌های مختلف. من از استاندار به صورت دولت آقای احمدنژاد در 4 سال قبل سوال کردم که آقا شما که کاری انجام ندین، فقط به ما بگین قرار هست چه کاری انجام بدین که ما 3 سال 4 سال آینده بیایم به شما بگیم آقا چرا این کار انجام نشده. یه تابلو راجع پتروشیمی فقط تو دارا ما نصب کردن، دیگه ما چیزی رو ندیدیم. حالا من مجلس هفتم رد صلاحیت شده دکتر؟ بله رد صلاحیت شده. عرض بکنم این اجازه بده من اینو تمام کنم. اگر پیشنهادتون راجع یارانه هم بدید بحث یارانه رو ببندیم. بحث یارانه بحث مفصلیه. من معتقدم که حتما با یارانه ها ما چی تصویب کردیم؟ میشه بفرمایید چی تصویب کردیم؟ آقای دکتر من الان اگه بخوام قانون ما رو خوندی شما؟ بله من اتفاقا دیروز آقای انصاری در بنیاد باران اومد که خودش